برنامه سازان، میهمانان و کلی شرکت کنندگان در برنامه های تایم تیوی مسئول سخنان و نظریات شخصی خود هستند. ادب و احترام خدمت همه فارسی زبانان سر تا سر دنیا. من امیر اسدی هستم، به اتفاق دوستان عزیز و همکاران خوب و هنرمندم، نوازنده تنبک آقای احمد نازنین و نوازنده کیبورد تورج عزیز، تورج احرار نازنین، در خدمتون هستم، در خدمتون هستیم با قسمتی دیگر از سری برنامه‌های موزیک تایم. امیدوارم که تا این لحظه از روز، ساعت و دقایق خوبی رو سپری کرده باشین عزیزان و ما هم بتونیم لحظاتی رو هرچند کوتاه ولی شاد و پرخاطره برای شما عزیزان فراهم کنیم. روز پدر رو به همه پدرهای عزیز دنیا تبریک میگم، مخصوصا پدرهای عزیز کشور عزیزمون ایران. پدر و مادر دو گوهر گرانبها و نایاب هستند. هیچ کس نمیتونه جای پدر مادر آدم رو بگیره، هیچ کس، نه بچه آدم، نه خواهر برادر آدم، نه دوست آدم، نه عزیز آدم، نه عشق آدم، هیچ کس، هیچ کس نمیتونه جای پدر مادر رو بگیره. بیاین تا هستن قدرشون رو بدونیم. اون دسته از عزیزانی که حالا به خاطر دلایل مختلف پدر مادراشون رو بردن گذاشتن خونه سالمندان و اصلا نمیرن بهشون سر بزنن، یه ذره به خودتون بیاین، برین بهشون سر بزنین، دلشون رو حداقل، شما که نتونستین دین فرزندی رو ادا بکنید بهشون و نگرشون دارین، حداقل برین دلشون رو خوشحال کنین، حداقل برین یه سری بهشون بزنین، تلفن بزنین بهشون، دلشون رو خوشحال کنین. یادتون بیاد موقعی که شما بچه بودین این عزیزان چطوری از شما نگهداری کردن و چجوری ازتون مراقبت کردن، چه کارها که براتون انجام ندادن، چه شبایی که بیدار نموندن تا صبح، فرقی نمیکنه پدر و مادر، تا صبح بیدار موندن تا شما بخوابین، چه وقتایی کار کردن و زحمت کشیدن تا شما راحت زندگی کنید. حالا که سنشون رفته بالا، حالا که دیگه توان گذشته و جوانی و گذشته رو ندارن، بی استفاده شدن، آره، گذاشتینشون تو خونه سالمندان اصلا درست نیست. برین یه سری بهشون بزنین، یه تلفن بهشون بزنین، دلشون رو خوشحال کنین. اونایی هم که پدر مادراتون رو نگه داشتین پیش خودتون، من میخوام یک کلمه بگم، نگین این آقا لاتی حرف میزنه، ولی دوست دارم اینو بهتون بگم. اونایی که پدر مادراتون رو نگه داشتین پیش خودتون، دمتون گرم، ایشالله همیشه زنده باشین، ایشالله خدا پشت و پناهتون باشه. کسی که پدر مادر خودش احترام میذاره و قدرش رو میدونه، یعنی به خودش احترام گذاشته و به نسلش احترام گذاشته. بچه های شما هم ازتون یاد میگیرن و با شما همین کار رو میکنن. روز پدر رو یک بار دیگه به همه پدرهای عزیز تبریک میگم. امیدوارم که هیچ کس داغ پدر نبینه. من به اون عزیزانی هم که پدرشون از دست دادن میگم که پدر انقدر مهربونه که مطمئنم روحش همیشه بالا سر شما هست و شما رو نگاه میکنه از اون بالا، از پیش خدا. امیدوارم که همه پدرها سایه‌شون 120 سال بالا سر خانواده هاشون و عزیزانشون باشه. خب سخنم رو کوتاه میکنم، میریم یه آهنگ زیبا از
معین نازنی براتون اجرا بکنیم و تقدیمش بکنیم به کدوم آهنگ اجرا کنیم تو در کار عشق ما تقدیمش بکنیم به آقای الیاس از سن حوزه از سان فرانسیسکو که این آهنگ رو درخواست کرده بود. خب I'm not afraid.
تو میمانم دل با پسیبای من از صبح فردا اون شهر که گفتی با تو هستم تا که دنیا من باور نکردم گرچه این جمله زیبا در عمق دریا هرگه نگرت نپیدا پایان عشق ما با پایان دنیا در عمق دریا هرگه نگرت نپیدا پایان عشق ما با پایان دنیا. امیدوارم که از این آهنگ زیبای استاد بزرگوار معین نازنین لذت برده باشید. هفته گذشته ما برنامه مون یه ذره کوتاه بود، یه 20 دقیقه بیشتر در خدمتون نبودیم. این هفته میخوایم جبران هفته گذشته رو بکنیم و آهنگ ها رو پشت سر هم دیگه براتون اجرا بکنیم. اجازه بدیم از سورنج رازنین بپرسم که آهنگ بعدی چیه دوش؟ اوکی. خب این هفته هم از بس که ما از معین نازنین درخواست داریم، باز آهنگ دوممون هم از استاد معین هست. خب همینجوری میشه. یه هفته مثلا چند هفته پیش یادتون هست پشت سر هم برنامه‌مون آهنگای سعید پور سعید بود، این هفته هم شده پشت سر هم آهنگای استاد بزرگوار معین عزیز. اگه آماده باشین آهنگ پشت درهای بسته از معین عزیز رو براتون اجرا میکنیم. اسم آهنگ دل شکسته هست.
بازم بنازم از آن تا بیشتر از این به پای تو بسونم به پای تو بسونم حال خودم فداتم فدای اون چه شادم به قربونه نگاتم همیشه خاک تا بیا که زندگی ها به چشم تو ببینم این دیار قربت کنار تو بشینم متشکرم که تا اینجای برنامه با ما همراه و همدل بودیم. من وظیفه خودم میدونم از اون دسته از عزیزانی که تشریف آوردن پنجشنبه شب در رویال پلس و روز پدر رو با ما جشن گرفتن و همراه بودن تشکر و قدردانی بکنم. ممنون و سپاسگزارم از شما عزیزان که همیشه ما رو ساپورت کردین، همراهی کردین، همراه و همدل ما بودین. خیلی ممنونم قدم رنجه کردین تشریف آوردین اون شب.
اونایی که اومدن که خب مطمئنم که بهشون خوش گذشت چون که با هر کی که صحبت میکردم راضی بود. اونایی هم که نیومدن جاشون خالی، یه شب شاد و پرخاطره ای رو میس کردن، از دست دادن، ولی خب اشکالی نداره دفعه بعد تو برنامه بعد حتما شما هم تشریف بیارین. خیلی از دوستان تماس گرفتن میگفتن که میخواستیم بیایم ولی متاسفانه حالا کار پیش اومد، ولی خب اشکالی نداره دفعه بعد همه شما عزیزان رو امیدوارم که توی برنامه بعدی زیارتتون بکنم. یه بار دیگه میگم تشکر میکنم از همه شما عزیزان که تشریف آوردین، پشتیبانی کردین، ما رو ساپورت کردین. مرسی که همیشه تو برنامه هایی که تلویزیون رویال تایم تیوی میذاره تشریف میارین و ساپورت میکنین، ما رو همراهی میکنین. خیلی ممنونم از لطفتون. دوستان عزیزی بودن که برنامه قبلی ما هم اومده بودن، تشریف آورده بودن روز مادرز دی، روز مادر توی پارک وردوگو. این بار هم روز پدر اومدن، تشریف آوردن، روبرت عزیز و خانواده‌اش. خیلی ممنونم روبرت جان. عزیزان دیگه هم بودن، خیلی از همتون ممنونم که تشریف آوردین. انشالله که بازم شما رو در برنامه‌های بعدی زیارت کنیم و از پشتبانی شما، از ساپورت شما عزیزان برخوردار باشیم. یک بار دیگه روز پدر رو به همه پدرهای نازنین، پدرهای عزیز مملکتم، کشور عزیزم ایران و همه پدرهای دنیا تبریک میگم. یه آهنگ زیبای دیگه براتون آماده کردیم به اسم دو هفته پیش چند تا تلفن داشتیم. من این آهنگ هوایی شدی محسن یگانه عزیز رو چند دفعه فکر کنم اجرا کردم، ولی خب مردم دوست دارن و هرچی که میگن ما میگیم چشم رو چشممون اجرا میکنیم. یک بار دیگه آهنگ زیبای هوایی شدی از محسن یگانه نازنین. من دیگه کشش ندارم.
عزیزان، امیدوارم که از این آهنگ زیبای هوایی شدی از محسن یگانه نازنین لذت برده باشین. توی مهمونی ها، تو برنامه ها این آهنگ خیلی گل کرده. هر جا هم که میریم وقتی این آهنگو میخونیم مردم خیلی دوست دارن این آهنگو. یکی آهنگ دوستت دارمه، آهنگای هیت این روزا از جوانای خوب کشورمونه. امیدوارم که هر روز موفق‌تر و پیروزتر باشن. خب آهنگ بعدی شراب. اوکی، آهنگ زیبای شراب از معین بزرگوار. زمان من زمان من
پیام من تو اسمی و تو سپردم بیا که جون نسپردم میونه گره یه دهیدم و با به عشق دهیدم ندیدم از که ندیدم ندیدم از که ندیدم دل سرال من خواب من شراب من تو بودی و تو دو شهار من تاب من عذاب من تو هستی و تو دیروز بهار من یار من قرار من تو بودی و تو امروز خزان من زمان من زیان من تو هستی و تو زمان من زمان من زیان من تو هستی و تو زمان من زمان من زیان من تو بودی و تو عذاب من تو هستی و تو یه روز بهار من یار من قرار من تو بودی و تو امروز خزان من زمان من زیان من تو هستی و تو امیدوارم که از این آهنگ زیبای استاد بزرگوار معین نازنین لذت برده باشین.
چند روز پیش یه جایی بودم، بعد دوستان داشتن صحبت میکردن، چند تا از هنرمندا که نمیخوام حالا اسمشون رو بیارم که بقیه بگن شما داری از یه سری طرفداری میکنی از یه سری های دیگه طرفداری نمیکنی، رفته بودن به سرای سالمندان سر زده بودن، در صورت که هیچ کسی رو اونجا نداشتن، نه خانواده اونجا داشتن نه پدر مادر کسی. یه سری از اینا هم رفته بودن به قسمت که بچه های بی سرپرست رو نگهداری میکنن و یه سری دیگه از عزیزان هم رفته بودن قسمت انجمن بیماری های خاص، رفته بودن به سازمان محک و بیمارستان هایی که عزیزانی رو که بیماری های خاص دارن رو نگهداری میکنن. چقدر خوبه که این کارا رو ادامه بدیم، یادمون نره که همیشه توی برنامه‌های کاریمون از اینجور کارهای خیر و قشنگ داشته باشیم. یه هنرپیشه امریکایی به اسم جانی دپ، اگه یادتون باشه فیلم دزدان دریای کارائیب رو بازی کرده بود، چند وقت پیش یه دختری که سرطان داشت و توی بیمارستان بستری بود ازش پرسیده بودن که یکی از اونایی که اونجا کار میکرد ازش پرسیده بود که تو یکی از بزرگترین آرزوات چیه؟ گفته بود که آرزو دارم بازیگر فیلم دزدان دریای کارائیب رو با همون کاراکتر، با همون شخصیتی که کاپیتان اون کشتی دزد دریایی بود، یعنی جانی دپ رو اونجوری ببینمش، یک بار از نزدیک بغلش کنم. بعد اینو به گوش جانی دپ رسوندن و اعضای اون گروهی که فیلم دزدان دریای کارائیب رو بازی کرده بودن، اینا یه کار خیلی قشنگ کردن. جانی دپ و بقیه بازیگرای دیگر رو، چند تا دیگه از بازیگرا رو آوردن، گریمشون کردن، همونجوری لباس تنشون کردن، بعد آوردنشون توی همون بیمارستان. بعد به اون دختر خانومه گفتن که بیا بیرون، یه نفر اومده تو رو ببینه. دختر فکر نمی کرد که همچین چیزی باشه، اومد بیرون. وقتی که جانی دپو دید، اونم با همون لحنش و با همون لحن حرف زدن و همون جور راه رفتنه که توی فیلم دزدان دریای کارائیب بود، همون جوری راه رفت، همون جوری صحبت کرد، اومد این دختر رو بغل کرد، بوسید. شما نمیدونین چه شور و حالی داشت اون موقع. من فیلمش رو داشتم نگاه میکردم، باور کنین از اون کسی که داشت فیلم میگرفت تا خود جانی دپ تا اون بازیگرای دیگه، همه داشتن گریه میکردن. این گریه ناراحتی نبود، این گریه عشق بود، گریه خوشحالی بود. اون عشقی که به اون دختر بچه دادن، فکر میکنم میلیارد ارزش داشته باشه. شاد کردن دل یه نفر دیگه ارزشش انقدر بالاست که خدا میگه من عرشو برای اون شخصی که دل یه جوون رو یا یه نفری رو شاد میکنه، عرشو براش نوربارون میکنه. این فقط این نیستش که شما فکر کنید من اینو دارم از، چون من مسلمونم، دارم از دین خودم میگم، نه، تو همه ادیان هست، تو همه ادیان هست که شما اگر دل کسی رو شاد بکنی، جایگاهت پیش خدا یه جایگاه امنه و یه جایی رو توی بهش واسه خودت خریدی. 100% سعی کنیم که یادمون نره که به این جور جاها سر بزنیم، دلشون رو شاد بکنیم. کاری نداره یه روز صبح بلند شین از خواب، تصمیم بگیرین چند تا شاخه گل بگیرین، یه جعبه شیرینی یا میوه یا هر چیزی که فکر میکنین صلاح هست بگیرین، سر زده. احتیاجی نیستش که دوربین دنبالتون باشه یا 10 نفر دیگه هم ببینن. به خدا هر چی کمتر ببینن و بدونن، ثوابش بیشتره، اجرش هم بیشتره. اگرم که اومدن بقیه هم دیدن و فیلم گرفتن، اون وقت میشه یه الگو واسه بقیه. ولی به خدا کار خوبی میکنین اگه این کارا رو بکنین، مخصوصا تو این روزا. برین یه سری بهشون بزنین، دل بقیه هم شاد بکنین. من از اینجا دست اون عزیزانی که این کارا رو کردن و میکنن میبوسم. خیلی من ازتون تشکر میکنم، از طرف همه اون عزیزانی که شما رفتین و بهشون سر زدید. خب آهنگ بعدی آهنگ زیبای کعبه از استاد بزرگوار معین.
کاسه گندو میریزم با کفتر آن رو سیر کنم به پات میمیگیرم بزن تا دل تو اسیر کنم با ست میشینم شب و رو صبح تو رو پیر کنم تو من چیه شیوم من عاشق رو به نبلتم من اولی برمیه دیدای رو به کبتم میبینم از عشق چشم اگه ندی تو با بسم میبینم از عشق چشم اگه ندی تو با بخواستنه بخوندم و شکستنه
عزیزان دلم، بینندگان عزیز و ارجمند و محترم، خیلی ممنون که تا اینجا برنامه ما رو نگاه کردین و با ما همراه بودین. مرسی از لطف شما، مرسی از تماساتون، مرسی از محبتاتون. خیلی ممنون که به ما دلگرمی میدین، ما رو همراهی میکنین. خیلی متشکرم و ممنونم از تمام این پیغامای قشنگتون. ممنونم از این تلفنایی که میزنین و برای من پیغام میزنین. به خدا بعضی وقتا بعضی از شما انقدر منو شرمنده میکنین که من به خدا نمیدونم چطوری جواب این لطف شما رو بدم. بارها گفتم من هیچ ادعایی ندارم، هیچ ادعایی ندارم. اگر این برنامه رو اجرا میکنم فقط به خاطر شماست. میخوام هر چقدر که کوتاه هست برنامه همون، ولی یه لحظه هایی رو تو این آخر هفته واسه شما عزیزان، یه لحظه هایی که هم شاد باشه هم یه مقدار واسه تون خاطره ساز باشه. بعضی از دوستان میگن که خب تو چرا بعضی وقتا آهنگای قدیمی رو میخونی؟ میگم خب آهنگای قدیمی رو میخونم به خاطر اینکه یه ذره یاد و خاطره اون عزیزانی که قبلا بودن و الان در جمع ما، در بین ما نیستن، و اون عزیزانی که قبلا بودن الان هم هستن، یاداوری میکنن واسه بقیه، اونای دیگه که آهنگاشون رو نشنیدن یا اونایی که باشون خاطره دارن. این یه جور خاطره سازی کردن دوباره است. و آهنگای شادم میخونم واسه اونایی که دوست دارن تو خونه برای خودشون دور هم نشستن پاشن یه رقصی بکنن، چون رقص هم میدونین خیلی انرژی آدم رو عوض میکنه، روحی آدم رو عوض میکنه. آهنگای شادم میخونم برای اون. هیچ بارها گفتم به خدا من هیچ ادعایی ندارم، نه من، هیچ کدوم از این دوستانی که با من هستن، ما هیچ کدوممون هیچ ادعایی نداریم. ما فقط و فقط میایم اینجا واسه اینکه شما عزیزان رو شاد کنیم. اینو میگم واسه اون دوستانی که زنگ میزنن و لطف میکنن به ما و ما رو خجالت میدن، که من قلبا همه شما رو دوست دارم. هممون، همه ما که اینجا هستیم شما عزیزان رو دوست داریم، همه اونایی که اینجا زحمت میکشن تو این تلویزیون و جاهای دیگه. اگر عشق شما ها نباشه، اگه شما ها نباشین، اگه شما ما رو نگاه نکنین، ما برای کی میخوایم برنامه اجرا کنیم؟ پس شما باید باشید که ما هم باشیم. ممنونم یک بار دیگه از همتون عزیزان. مرسی که لطف میکنین و با ما تماس میگیرین و دل ما رو خوشحال میکنین. باور کنین به خدا بعضی وقتا تلفن‌های شما باعث میشه که ما خستگی طول هفته از تنمون بیاد بیرون. همونجوری که ما سعی میکنیم خستگی طول هفته شما رو از تنتون بیاریم بیرون، سعی خودمون رو میکنیم، حالا یا میشه یا نمیشه، ولی به خدا تماسهای شما هم باعث میشه که ما در طول هفته هرچی که خستگی کار و تمرین و برنامه و اینا داشتیم از تنمون بیرون بیاد. ممنون، سپاسگزارم. دست گرم همه شما رو میفشارم از اینجا. اومدم بگم که میبوسم، بعد میفشارم و میبوسم، عوضی شد دیگه. گاهی وقتا اینطوری میشه، اشکالی نداره. خب آهنگ بعدیمون دوستت دارم. دوستت دارم؟ دست در نه، دوست داری؟ خب آهنگ زیبای دوستت دارم از محسن یگانه نازنین. بود و نبودم این دادی که فرقی برات نداره.
در میاره، حسم و در میاره، تکلیف عشقمونو بکم بگو که بدونم، باشم نباشم، بمونم یا نمونم. میترسم که بفهمم هیچ عشقی بدم ندام، یا این که کنج قلبی که جایی واسم نزاری. دوست دارم من بیچاره، من که دلم به دنیا جست و اسیر و تراره. دوست دارم من بیچاره، من که دلم به دنیا جست و اسیر و تراره.
آهنگ زیبای گل سنگم از ستار عزیز. این آهنگو ستار عزیز خونده، یه خواننده ترکیه‌ای اومده بود ایران، من یادم فیلمشو دیدم، من اون موقع البته وجود نداشتم موقع که ایشون اومده بود ایران، ولی فیلمشو دیدم که خواننده ترکیه‌ای اومده بود ایران به اسم امل ساین، که ایشون هم این آهنگ رو خوندن. درست میگم؟ امل ساین اومده بود ایران خوند این آهنگو. بعدش یه کسی دیگه، یکی دیگه هم خونده بود گل سنگمو، خیلی ها خونده آهنگ گل سنگمو، یکی از آهنگای قشنگه. خب ما میخونیمش، چه ایرادی داره؟
همه آهن همه تن مثل توفان کنه گردن همه آهن همه تن مثل توفان کنه گردن باده مستم که تو سرها میپیچن صافی سرم و میرم بریم گل سنگم گل سنگم چی بگم از دل سنگم مثل افتا اگه برم نتابی سرم و میرم بریم. دوستان عزیزم، بینندگان خوب و محترم تلویزیون جهانی ریال تایم تی وی، اون دسته از عزیزان که برنامه ما رو نمیتونن تو کشور عزیزمون ایران تماشا بکنن میتونن برنامه هامون رو توی یوتیوب دنبال بکنن، به خاطر اینکه دوست عزیزم همکار خوبم علی نازنین هر هفته برنامه ما رو وقتی که تموم میشه ادیتش میکنه و آپلودش میکنه توی یوتیوب، شما میتونین اونجا ببینید و روی صفحه امیراج. آهنگ آخر هستش که در خدمتون هستیم امروز به اسم الهه ناز. کارگردان محترم ما میگه این آهنگ باید کوتاه باشه دیگه، کوتاه. We'll be right back.
خب وقت برنامه ما تموم شد، امیدوارم که از برنامه ما استفاده کرده باشید. تشکر میکنم از کارگردان فنی و محترم برنامه علی نازنین. علی جان thank you so much، خیلی ممنونم. تشکر میکنم از دوستای خوبم، همکاران خوب و هنرمندم، نوازنده تنبک احمد عزیز و نوازنده کیبورد تورج نازنینم، و تشکر میکنم از دوست بسیار عزیز و گرانقدرم آقای ابراهیم اجدری نازنین و برادر گرامشون آقا خسرو که همیشه ما رو یاری میکنن. تشکر میکنم از همه شما عزیزانم، از همه شما بینندگان عزیز و محترم که وقت گذاشتین و برنامه ما رو نگاه کردین و محبت کردین، ما رو تو خونه‌های گرمتون راه دادین. تا دیدار دیگه و برنامه دیگه، همه شما عزیزانم رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا یار و نگهدارتون. برنامه سازان، میهمانان و کلی شرکت کنندگان در برنامه های تایم تیوی مسئول سخنان و نظریات شخصی خود هستند.